امام فعلیمون را جانشین امام عصر بدانیم، امام رضوان الله تعالی علیه و مقام معظم رهبری حفظه الله، اینا این راه رو دارن زنده میکنن که فرمایشات ائمه علیهم السلام رو به ما میرسونن. ما هم انشاءالله تا اونجا که ممکن است اطاعت بکنیم. دینمون اساس کارمان است، امامت ما اساس کارمان است، اون اساس است. اون که باشد خود این روایات که دارد من مات ولم یعرف، یعنی امامی فکر کنند، رو تشیع فکر کنند، روی نهج البلاغه و قرآن فکر کنند، اهل بیتی فکر کنند که دینش دین اهل بیتی باشه. مواظب باشیم این نظام نه به آسانی به دست آمده و نه به آسانی برمیگردد. اگر معاذالله کمترین آسیبی ببیند، تمام لعنت‌های گذشته دامنگیر ما می شود. بین امانت الهی است الی یوم القیامه. هر مسلمانی که بیاید لعنتش دامنگیر ماست. نظام ما نظام صفوی نیست که بره قجری بیاد، قجری نیست که بره زندی بیاد، یا زندی بره قجری بیاد، قجری بره پهلوی بیاد. این رفت بر همه ما واجب عینی است که این نظام را حفظ کنیم. کاری که باعث تضعیف این نظام است، باعث تفرقه است، باعث نفاق افکنی است، باعث خدای ناکرده طمع بیگانه است، حرام عینی. دیرینگان یرس که تو انقلاب انکار که تو چنا چین زلالتین گمراهین خسارتین و چیزو من چی شد نگی تناس قبول ما باز یکی چی شد و ای که یان صفچگاشی با دوک سده ای و دیان شده یا مامین چی شد کربلا صف نیزد پین صفچک پو حسینی صفچک پو دیرینگان صف پودی که کیوں نکتو دیرینگان ایران صف نیز من یا شور بلمد با سواد بی عقل چی بچک بی سواد با عقل چی گلین بی سواد عقل چی گلین بی عقل با سواد چی بچک سواد ایز بسه جامعه نوک تاریکی کیوں چین چونکه عقل مد سونز گن چنزر با پتا مد سو مبارزه اونزر چنزر با پتا مد نو معلومات چی سنیو سیاد نا سواد چی سلس بین نیلخ پین کتاب چی سم گرول باد دیگر دی کتاب پکرسون ونیو موزن دیگر دیو چینو نیسیو چین مرکز یانوک حل مچایت به مسئله خچی کرگی لو حل بگذرد ول داد پول چو فکسینو داد پیان چو شاله چی شاد داد پیان چو شاله دام بحر پی که قدرک چانه کامو شاله چاتو یانتا یا داد پیان چو زمدو زری طول بمیان چه چه اکثر کچی کامو تو تنتامنو حاضر دکتر سنسه کیوں سے چک بانا دیان نوک ملسک نیا سوراخ چی سنسه یا پالا کره داد پی و داد سپیسی کتوی که معمولی شو قدری فت چیز وزن کتو تانا آیوک پی که کامو توچین وانی کامو ما توچی هیل داد پی که چی قدری که اونسه وزن سنسه یاد سوات بیسوتی جامعه برباتی طرف لکرچین چرپا میں پی سپرین دسپرین پشی که اومد رروک موچا سسوب تلسوب نو کانما گاما زراعت گاما سایق سے برباد پشا چکا نی سپرو دیانو گیاد خوب دقت باش من ایران دیرین مکتب حسینی انو کتے ہو سدنا شعار حسینی چی دو وقت شعار ہو چی ده شعار پو چیزز شعار پو دیوزش جو ینتی خدمت لبیان سوم کی نا دی چیز پنا وابستا یا زرکن پیارے اعلان بچین یا لفظی ذریعے کا یا حرکت چیگی ذریعے کا یا پرچم چیگی ذریعے کا بازار یانو پرچم کرے چی بسین زر بنا باس چامن نا ملوک چیک فاتا چه چمن نا خزبوگا چه چمن آپ پرچم چیکم میں تاں سے کاموٹت پنے نہیں چین زر بنا دیو نا نسبت لنگا چا نفرت یود زر وجود پستانین دیو نا یم بونگا چا عشق و علاقہ یود زر استانین نا دیو بدعت من نا دیو حرام من شعائر اسلام صدر اسلام کنی اوز خانین دیو نشگوست پی وقت کا یرز مجلس محفظ ہما چین در شعارین چو دیا
دعا شعاری نمین كلمة أخرى ينتاس ناس بدك كلمة لا إله إلا الله والشهادتين شعار عصر أنك شعار تيوتين ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب شعائر إلهي زنده جاك بعلامات بدين سنين بها تقوية قلب ومد سكون شاد وكنت وحفظ ما تانا چی چوک زربانا جوانا ما چی سنیه تسلی اومه من تانا چی چد تقویت قلب چد ما شاء الله جلدی اخسکوله تون مولانا سلامتی رهبر عزیز امام خمینی بلندتر صلوات اللهم صل على درینی وقت ضرورت درینی وقت دیو طلب بکند ولی شعار په دنیا ته مون چې گوازر بنا چی زرینجو زر بنا درین اچا شیعیک مد سنیک مد مستضعفین عالمیز دی فیصلو لدین مستضعفی که دفاع کتو بچن خامنهی بغیر عالمی مسائل کن حل باین ممیندو چو دیا دنیای پیچیده سے پیچیده مسئلہ دی توانایی این میت پی حسین وارث پوز دی امام نائب پوز جهانی مسئله حل بنتان دیو شعار با دیو دعا با بیده دینو در آن نظرین ملسا کچی که شبه ایجاد بید زام سے کرگیلانوک شبه ایجاد بسید انقلاب نه نسبت لا رهبر نه نسبت لا وحفظ نه نسبت لا جوان نه نسبت لا ناموز نه نسبت لا یا چھوٹ سون ین تام ممبر ارسان تو ممبر کوئی که خوشیانس بزر چو نچا خدا شکر ممبر کوئی که خوشیانس بزر چو کھره ممبر کنن رب پچو گیا چره یو پنگن و یران آنگا 100% یقین دک سے صدر اسلامی کنا هر دور یانو شعار چیگوین ده شعار پو شعوری مبنای که دنیا لنگاچا متعلق دی فرد پر نظر بنا نگاچا رهبر ستون سجاق پر گوشه پو دیرین خود رهبری وجودی فریاد پو دنیا لنگون چگه کوئی وجودی کوئی سیاستی کوئی پالیسی کوئی سیستمی تمام مراجع کن گاما آیت الله مکارم رسما زرد نچه تمام مراجع کن رهبر اطاعت به واجبین یران این اسپر آمد مراجعین کنیز اقرار بس زرد شایسته رهبری بعد از ائمه معصومین درین سکپا دی مستکبرین و نزگرن مفرد چکتون صدن واحد رهبر معظم فیق پویم